الحمد لله رب العالمين. قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي بمصر رحمه الله: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون في أصول الدين ويدينون به رب العالمين. به نام و استعانت از الله بخشاینده مهربان. ستایش ویژه الله پروردگار جهانیان است. علامه حجت الاسلام ابو جعفر وراق طحاوی رحمه الله میگوید: این کتاب بیانگر عقیده اهل سنت و جماعت بر مبنای مذهب فقهای اسلام ابو حنیفه نعمان بن ثابت کوفی و ابو یوسف یعقوب بن ابراهیم انصاری و ابو عبدالله محمد بن حسن الشیبانی رضی الله عنهم اجمعین است و به باورهای آنان در مورد اصول دین که با آن پروردگارشان را میپرستند میپردازد. ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، وكما كان بصفاته أزلية كذلك لا يزال عليها أبدية. ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم البارئ. له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق. وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا استحق هذا الاسم قبل إحيائهم، كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم، ذلك بأنه على كل شيء قدير، وكل شيء إليه فقير، وكل أمر عليه يسير، لا يحتاج إلى شيء. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در این جلسه ان شاء الله تعالی در خدمت شما عزیزان خواهم بود با شرح و توضیح مقطعی دیگر از کتاب عقیده طحاویه، عقیده اهل سنت و الجماعت که تمامی فرقه های اهل سنت و الجماعت و تمامی مذاهب آن را به عنوان عقیده خودشان انتخاب کردند و پذیرفتند، زیرا این کتاب تمامی مطالبش و تمامی نکاتی که به عنوان عقیده و باور اسلامی بیان شده همه مستند هست به آیات قرآن و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. علامه طحاوی در ادامه مبحث در مورد صفات خداوند متعال مطالبی را بیان می کند که صفات الله متعال صفاتی هستند که در ازل بوده اند و تا ابد و همیشه خواهند بود. صفات الله متعال صفاتی ازلی و ابدی و جاودانه و برای همیشه هستند. یعنی این که روزگاری چنین نبوده و نیامده است که الله متعال برخی از صفاتی را که امروزه دارد و کنون آن صفات را دارد، چنین روزگاری نبوده که این صفات را الله متعال نداشته باشد. همان گونه که
ذات بلاکیف الله متعال در ازل بوده و تا ابد خواهد بود، آغازی نداشته و انتهایی ندارد، به همین گونه تمامی صفات الله متعال هم نه آغازی دارند و نه انتهایی، در ازل هم بودند و تا ابد هم خواهند بود. بین خاطر علامه طحاوی می‌فرماید ما زال بصفاته قدیما قبل خلقه، الله متعال همراه با صفات خودش قدیم بوده، در ازل بوده، در ابتدای بدون آغاز الله متعال همراه با این صفات بوده. صفات الله متعال بر دو قسم هستند. برخی از این صفات را میگیم صفات ذات خداوند متعال و برخی دیگر صفات فعل هستند. به این معنی که برخی از این صفات مانند صفت علم هست، صفت حیات هست، صفت اراده هست، اینها صفات ذاتی الله متعال هستند. و برخی دیگر از صفات الله متعال صفات فعل هست، یعنی این که خداوند متعال یک کاری را انجام میدهد، مانند استواء بر روی عرش که الله متعال بر روی عرش مستوی نبود، قرار نداشت، بر روی عرش رفت خداوند متعال. و برخی دیگر از اعمالی که الله متعال انجام میدهد، مانند زنده کردن، مانند میراندن و بقیه اعمالی که الله متعال انجام میدهد. تمامی این صفات در ازل هم بوده و تا ابد هم خواهد بود. همان گونه که الله متعال در ازل متصف به صفت علم بوده، متصف به صفت حیات بوده، تا ابد هم این گونه هست. همان گونه که امروز خداوند متعال خالق هست، آفریدگار هست، و به همان کیفیتی که امروز الله متعال رازق هست، محیی الموتی هست الله متعال، به همین گونه در ازل هم این صفات را الله متعال داشته. بین خاطر امام طحاوی می فرماید ما زال بصفاته قدیما قبل خلقه، الله متعال قبل از آفرینش انسانها و قبل از به وجود آوردن و خلق کردن مخلوقات، الله متعال تمام این صفات را داشته. لم یزدد بکونهم شیئا لم یکن قبلهم من صفته، هیچ گونه صفتی رو ما نداریم که چنین باشد که الله متعال اون صفت را قبل از آفرینش انسانها، قبل از آفرینش آسمان و زمین، قبل از پیدایش جنها، الله متعال اون صفت را نداشته باشد و بعد از این که موجودات را آفرید دارای اون صفت بشود. بلکه تمام صفات الله متعال ازلی هستند و برای آغاز اونها هیچ زمان و مدتی نیست، یعنی قدیم هستند بدون از ابتدا، بدون از این که آغازی داشته باشند و نقطه صفری را داشته باشند. و کما کان بصفاته ازلیه کذلک لا یزال علیها ابدیه، همان گونه که صفات الله متعال ازلی بودند در گذشته های بسیار بسیار دور، بدون آغاز و بدون ابتدا الله متعال این صفات را دارا بوده و صفات الله متعال ازلی بودند، به همین کیفیت و به همین صورت صفات الله متعال ابدی هستند. یعنی هیچ گاه و هیچ موردی و هیچ زمانی نخواهد آمد که الله متعال این صفات را نداشته باشد یا این صفات از خداوند متعال نفی شده و دور شده باشد. لیس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، توضیح میدهد این مطلب را که صفات الله ازلی هستند و ابدی هستند به چه معنا هست؟ به این معنا که الله متعال بعد از آفرینش انسانها و بعد از به وجود آوردن و خلق موجودات اسم خالق را کسب نکرده و بعد از این که الله متعال برایا را و موجودات را ایجاد کرد اسم الباری را کسب نکرده، بلکه الله متعال قبل از پیدایش مخلوقات خالق بوده
و قبل از به وجود آمدن برایا و مردم الله متعال باری بوده. این الخالق و البارئ دو نام از نامه‌های خداوند متعال هستند که در سوره حشر الله متعال این دو نام را در یک جا جمع کرده و می‌فرماید هو الله الخالق البارئ. الله متعال آن ذاتی هست که هم خالق هست و هم بارئ هست. هر دو اسم الخالق و البارئ به معنی آفریدگار هستند، منتها اسم البارئ یک مقدار دقت بیشتری در اون هست، یک مقدار در اون ظرافت بیشتری وجود دارد، به معنی ابتکار هست، به معنی اختراع هست و ابداع، یعنی چیزی را خلق بکند بدون از نمونه و مانند قبلی. پس به این خاطر است که علامه طحاوی رحمت الله علیه می‌فرماید که صفات الله متعال هم ازلی هستند و هم ابدی هستند. این گونه نیست که الله متعال بعد از آفرینش انسانها یک صفتی را که قبلا نداشته اون صفت را به دست بیاورد، بلکه هر صفتی را که امروز دارد، یعنی بعد از پیدا کردن آسمانها و زمین و بعد از خلقت جن و انس اون صفتها را دارد، عین همین صفتها را خداوند متعال قبل از آفرینش انسانها و جنها و بقیه موجودات داشته است. له معنى الربوبیت ولا مربوب و معنى الخالق ولا مخلوق. امام طحاوی بیشتر این مطلب را باز می کند و توضیح می دهد و می گوید حتی زمانی که مربوبی وجود نداشته، کسی وجود نداشته که الله متعال رب اون باشد، پروردگارش باشد، باز هم الله متعال پروردگار بوده. قبل از این که پرورده‌ای به وجود بیاید الله متعال پروردگار بوده. قبل از این که مخلوقی ایجاد بشود و خلق بشود الله متعال خالق بوده. و برای توضیح بیشتر این مطلب علامه طحاوی می‌فرماید که همه ما می‌دانیم که الله متعال محیی الموتی هست. کسی که مردگان را زنده می‌کند الله متعال هست. ما اگر از هر انسانی، حتی اگر از کودکی بپرسیم که چه کسی انسانها را زنده می‌کند، می‌گوید الله. چه کسی انسانها را می‌میراند، می‌گوید الله. این که الله زنده کننده مردگان هست، محیی الموتی هست که بعد از مرگ دوباره انسانها را زنده می کند، این را همه قبول داریم. پس بنابراین الله متعال محیی الموتی هست، زنده کننده مردگان هست و همین امروز ما الله متعال را با این صفت و با این ویژگی می شناسیم که الله متعال زنده گرداننده مردگان هست. اما سوال اینجا هست که آیا واقعا امروز الله متعال مردگان را زنده کرده؟ آیا قیامت برپا شده و انسانهایی که مرده بودند زنده شدند که ما امروز الله متعال را زنده گرداننده و زنده کننده مردگان بنامیم؟ قطعا این گونه نیست. اما با وجود این همه ما الله متعال را زنده گرداننده مردگان می‌دانیم. این زنده شدن مردگان همه در روز قیامت هست. یوم یقوم الناس لرب العالمین، آن زمانی که الله متعال اجازه می دهد که اسرافیل سور را بدمد که با صدای سور اولی و شیپور اولی تمام موجودات زنده از بین خواهند رفت و می میرند و با صدای دوم و دمیدن دوم در سور و شیپور تمامی انسانها و موجوداتی که مرده بودند الله متعال دوباره آنها را زنده می کند. پس الله متعال می شود محیی الموتی، یعنی واقعا الله متعال مردگان را زنده کرده است. اما امروز آن حالت به وجود نیامده، بجز حالتهای استثنایی که در گذشته و در تاریخ به وجود آمده که الله متعال برخی از زندگان را به عنوان یک نوع کرامت و معجزه‌ای برای پیامبرانش زنده گردانیده. اما زنده شدن مردگان به صورت عمومی و کلی اون چیزی هست که در قیامت اتفاق می افتد. اما امروز هم ما الله متعال را محیی الموتی و زنده کننده مردگان می نامیم.
امام طحاوی رحمت الله علیه میفرماید همون گونه که امروز قبل از قیامت و قبل از زنده شدن مردگان ما الله را زنده کننده مردگان مینامیم، به همان صورت قبل از این که مخلوقی به وجود بیاید و الله متعال موجودی را خلق بکند، الله متعال خالق بوده و آفریدگار بوده. یعنی نامه ها و صفات الله متعال هیچ ارتباطی با آفرینش انسان ها و آفرینش موجودات و آسمان و زمین ندارد و الله متعال در ازل هم تمامی این صفات را داشته. بعد از یک میان برنامه کوتاه انشاءالله به بقیه مطالبی که در این زمینه هست خواهیم پرداخت. تا آن زمان با ما بمانید. ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، وكما كان بصفاته أزلية كذلك لا يزال عليها أبدية. ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم البارئ. له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق. وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا استحق هذا الاسم قبل إحيائهم، كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم، ذلك بأنه على كل شيء قدير، وكل شيء إليه فقير، وكل أمر عليه يسير، لا يحتاج إلى شيء. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. به این مطلب رسیدیم که علامه طحاوی رحمت الله علیه میفرماید که و کما انه محیی الموتى بعد ما احیا استحق هذا الاسم قبل احیائهم. همان گونه که ما امروزه هم قبل از این که سوری دمیده بشود و الله متعال مردگان را زنده بکند، الله متعال را زنده کننده مردگان مینامیم، به همین صورت الله متعال مستحق و شایسته اسم خالق و آفریدگار بوده قبل از آن که مخلوقی حتی به وجود بیاید. به تعبیر دیگر یعنی این که الله متعال در ازل و از همان آغاز الله متعال خالق بوده، آفریدگار بوده، ولو این که اصلا آفریده و مخلوقی به وجود نیامده باشد. با این که الله متعال هنوز هم انسانی را خلق نکرده باشد، باز هم خالق هست و خالق بوده. در همان زمانهایی که اصلا موجودی وجود نداشته که الله متعال به اون رزق بدهد و رازق بشود، باز هم الله متعال رازق بوده. این نامه ها و صفات الله متعال این گونه نیستند که با آفرینش بندگان و با ایجاد کردن آسمان ها و زمین الله متعال خالق شده باشد یا رازق شده باشد، بلکه همان گونه که ذات بلا کیف الله متعال ذاتی هست ازلی و ابدی، به همین گونه صفات الله متعال هم ازلی هستند و هم ابدی و هیچ زمانی نبوده که الله متعال از این صفات عاری شده باشد و این صفات برای الله متعال وجود نداشته باشند و بعد از گذشت یک مدتی الله متعال این صفات را کسب کرده باشد. این مطلبی هست که علامه طحاوی رحمت الله علیه به عنوان جاودانگی و ازلی بودن و ابدی بودن صفات الله متعال بیان می کند و این عقیده اهل سنت و الجماعت هست که الله متعال در ازل و تا ابد تمامی این صفات را داشته و هیچ برهه‌ای از زمان چنین نبوده که الله متعال یک صفتی را قبلا نداشته باشد
و با گذشت زمان اون صفت را الله متعال برای خودش کسب کند. و در ادامه علامه طحاوی رحمت الله علیه برای این که این مطلب مستدل به قرآن باشد، مستند به آیات قرآن کریم باشد، مطالبی را بیان می کند و این دلیل را بیان می کند و می فرماید ذالک بأنه علی کل شیء قدیر. این که ما میگوییم که الله متعال قبل از آفرینش انسانها خالق بوده و قبل از به وجود آمدن برایا باری بوده، یا صفات دیگر الله متعال که ما میگوییم همیشه صفات الله ازلی بوده و ابدی هست، به چه دلیل؟ به این دلیل که الله متعال بر هر کاری توانا و قادر هست. ذالک بأنه على كل شيء قدیر و كل شيء الیه فقیر. و هر چیزی و هر موجودی به خداوند متعال نیازمند هست. الله متعال قادر مطلق هست، توانایی هست که تواناییش و قدرتش هیچ حد و مرزی ندارد و هیچ کاری برای خداوند متعال سنگین نیست و تمامی موجودات و مخلوقات نیازمند الله متعال هستند. و کل امر علیه یسیر. و هر کاری برای الله متعال ساده هست و آسان هست، زیرا که قدرت الله متعال یک قدرت مطلقی هست و قدرت بسیار کاملی هست که هیچ گونه نقصی و خللی در آن وجود ندارد. لا یحتاج الی شیء. الله متعال نیازمند هیچ چیز نیست. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. الله متعال مانند او هیچ کسی وجود ندارد و الله متعال شنوا و بینا هست. در اینجا امام طحاوی می‌فرماید که ذالک بأنه علی کل شیء قدیر. الله متعال بر هر کاری و بر هر چیزی توانا هست. هر امری را که از نظر عقلی یک امر ممکن هست و منافاتی با عقل ندارد و جز ممتنعات نیست، الله متعال بر آن قادر هست و بر آن توانایی دارد. والله علی کل شیء قدیر. در سوره بقره خداوند متعال در آیه 284 این مطلب را بیان کرده که الله متعال بر هر کاری قادر و توانا هست. صفت قدرت الله متعال یک صفت بسیار گسترده هست و بسیار کامل هست که هیچ گونه نقص و خللی در آن وجود ندارد. بین خاطر الله متعال این صفت را با تعابیر مختلفی و بگونه‌های مختلفی برای ما بیان کرده که الله متعال قدیر هست، قادر هست، مقتدر هست، که در این آیه می‌فرماید که والله علی کل شیء قدیر. معنی قدیر، معنی قادر، معنی مقتدر، همه کمال قدرت الله متعال را میرساند. و در آیه دیگر خداوند متعال می‌فرماید الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله متعال علیم و قدیر هست. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم. خداوند متعال قادر هست. قل هو القادر. خداوند متعال قادر هست. و همچنین الله متعال مقتدر هست که در آیه دیگر خداوند متعال می‌فرماید کذبوا بآیاتنا كلها فاخذناهم اخذ عزیز مقتدر، که این کفار آیات ما را تکذیب کردند و ما در مقابل اونها را گرفتار کردیم، اونها را مؤاخذه کردیم، مؤاخذه یک ذات بسیار غالب و قدرتمند. پس بنابراین وقتی که ما معتقد هستیم به این که الله متعال قادر مطلق هست و قدرت خداوند متعال یک صفتی هست که هیچ گونه نقصی و خلل و ایرادی در اون وجود ندارد، به این معنی هست که ما معتقد به این هستیم که در هر زمانی که الله متعال یک کاری را بخواهد یا اگر میخواسته قطعا انجام میداده. پس بنابراین حتی در زمانی که
موجودی به وجود نیامده، مخلوقی آفریده نشده، الله متعال قادر بوده، مقتدر بوده و الله متعال این توانایی را داشته که اگر در اون زمان هم اگر میخواست خلق بکند خلق میکرد و هرگاه که الله متعال اراده بکند یک کاری را انجام بدهد اون کار را انجام میدهد. و قطعا ما میدانیم که در ازل الله متعال این صفت اراده را داشته. صفت اراده یکی از صفات ذاتی الله متعال هست و هر چرا که الله متعال اراده بکند در هر زمانی و در هر مکانی الله متعال اون کار را انجام میدهد. و این دلیل این مطلب هست که الله متعال در ازل این صفت اراده را داشته و اگر اراده می کرده انسانهایی را خلق می کرده، انسانهایی را به وجود می آورده و رزق می داده. پس بنابراین در همان ازل هم الله متعال هم صفت قدرت را داشته و هم این صفت علم را داشته و هم خالق بوده، با این که اصلا مخلوقی وجود نداشته. و در ادامه امام طحاوی می فرماید که و کل شیء الیه فقیر، همه چیز به الله متعال نیازمند هستند که الله متعال در قرآن کریم می فرماید که یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله، ای انسانها شما نیازمند الله هستید، والله هو الغنی الحمید، و الله متعال هست که غنی هست، بی نیاز هست و ستوده شده هست و به هیچ کسی نیازمند نیست. حتی آسمان ها و زمین نیازمند الله متعال هستند. ان الله یمسک السماوات والارض ان تزولا، الله متعال آسمان ها را و زمین را نگه داشته که از بین نروند و نابود نشوند و اگر نابود بشوند، حرکت بکنند، متزلزل بشوند، هیچ کسی غیر از ذات بی مثال الله متعال نمیتواند آنها را نگه دارد. پس بنابراین الله متعال هم در ازل خالق بوده و هم تا ابد خالق خواهد بود. و به همون گونه‌ای که امام طحاوی رحمت الله علیه می‌فرماید این صفات الله متعال یک صفات همیشگی هستند، هم ازلی هستند و هم ابدی هستند. در ادامه امام طحاوی رحمت الله علیه دوباره استدلال می‌کند از این آیه که لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر، که مانند الله متعال هیچ موجودی وجود ندارد و تمامی انسانها در هیچ صفاتی شبیه به الله متعال نیستند و در عین حال الله متعال هم سمیع هست و هم بصیر هست. ما انسانها در دنیا این گونه هستیم که تا زمانی که کسی سوادی رو کسب نکرده سواددار نیست، تا زمانی که کسی علمی را حاصل نکرده عالم نیست، تا زمانی که انسان کاری را انجام نداده، خطی را ننوشته، خطاط نیست. و بعد از این که این صفات را و این کارها را فرا گرفت و یاد گرفت اون گونه و در آن زمان می توانیم بگیم که فلان انسان عالم هست، فلان انسان خطاط هست یا فلان انسان نقاش هست. اما قبل از این چون این صفاتی را نداشته. اما الله متعال این گونه نیست. تمامی صفات الله متعال که در قرآن کریم بیان شده، در سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان شده، تمام این صفات را الله متعال هم در ازل داشته که هیچ گونه آغازی ندارند، ذات خدا و صفات خداوند متعال، و تمامی این صفات را تا ابد و برای همیشه و جاودانه الله متعال دارد. این عقیده اهل سنت و الجماعت هست که همان گونه که ذات بی‌مثال الله متعال مانند انسانها نیست و مانند مخلوقات نیست، صفات الله متعال هم مانند صفات مخلوقات و صفات انسانها نیست. صفات انسانها یک صفات کسبی هست، صفاتی هست که در یک برهه‌ای از زمان انسان فاقد این صفات هست و بعد از مدت زمانی و با تلاش و کوشش این صفات را به دست آورده. اما صفات الله متعال این گونه نیست، در ازل بوده و تا ابد هم خواهد بود. تا برنامه دیگر که در خدمت شما خواهم بود و قسمتی دیگر از متن عقیده طحاوی را خدمت شما شرح خواهم داد، تمامی شما را به خداوند متعال می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته، وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا. ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق، ولا بإحداث البرية استفاد اسم البارئ، له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق. وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا استحق هذا الاسم قبل إحيائهم، كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم، ذلك بأنه على كل شيء قدير، وكل شيء إليه فقير، وكل أمر عليه يسير، لا يحتاج إلى شيء. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين. قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي بمصر رحمه الله: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون في أصول الدين ويدينون به رب العالمين. به نام و استعانت از الله بخشاینده مهربان. ستایش ویژه الله پروردگار جهانیان است. علامه حجت الاسلام ابو جعفر وراق طحاوی رحمه الله میگوید: این کتاب بیانگر عقیده اهل سنت و جماعت بر مبنای مذهب فقهای اسلام ابو حنیفه نعمان بن ثابت کوفی و ابو یوسف یعقوب بن ابراهیم انصاری و ابو عبدالله محمد بن حسن الشیبانی رضی الله عنهم اجمعین است و به باورهای آنان در مورد اصول دین که با آن پروردگارشان را میپرستند میپردازد.